बेखियानों नजर कोई आवे ना अखियानों नजर कोई आवे ना अखियानों तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानों तू दिसदा بیا بخور بیا گفتم که نمیخورم. حرفمو گوش کن. چرا حرفمو نمیشنوی ها؟ دارم میشنوم چی میگی. نه نمیشنوین. شما هیچ وقت حرف منو نمیشنوین داداش آرون. داداش شما داداشم هستی. ما با هم عقد نکردی. این فتوای اون شیختونه. واسه همین شما داداش منی. اما من طبق شهر شما رو شوهر خودم میدونم. میفهمی؟ حالا این جنگ بین من و این شیخ شماست. جنگ فتوای دروغ اون و واقعیت من. اما این جنگ خیلی خیلی زود تموم میشه. اون میخواد شما رو بکشه و همه این ماجرا رو فیصله بده. شما مانع بشین که این کارو نکنه. اونو نجات بدین. شما رو به اون شیختون قسم میدم. تو برو استراحت کن. مامان بابای این اومدن. میخوان جناب شیخ رو ببینن. یالا پاشو از اینجا. یالا بیا بریم تو اتاقه. اجازه نداری کسی رو ببینی. یالا بیا بریم. رو ببینم. خواهش میکنم بذارین ببینمشون. یالا بیا بریم. زود باش. خواهش میکنم بذارین ببینمشون. نکن دختر. بیا بریم. بیا بریم. بلم کن. ما اومدیم دخترمون رو ببریم. هارون پسر جان، ببین دارن چی میگن. تو چرا ساکت وایستادی؟ همسر توه. به او که از طرف تو اجازه هست که ببرنش؟ آره میدونم که چقدر این اختیار داره و چقدر اجازهش اینجا اهمیت داره. زندایی جان، گلسوم نمیتونه الان باهاتون بیاد. یه روز دیگه بیاین دنبالش باشه. تو ساکت شو. حق نداری حرف بزنی. با وجود بودن تو اینجا با دخترم مثل هرزه ها رفتار میشه و تو همچنان ساکتی. خانم لطفاً از کلمات نامناسب استفاده نکنید. ازش بپرسین. تو بهشون نگفتی که اینجا باهاش چطور رفتار میشه؟ آره کاملا در جریانم. پس شما بگین جناب خلیفه، اون چه تقصیری داره؟ چرا همچین ظلمی داره بهش میشه؟ مگه با دخترتون چه رفتاری میشه که شما اینقدر نگران شدین؟ بعد ازدواج هر دختری خودش کارای خونش رو انجام میده. جمع و جور کردن، جارو کردن، آشپزی کردن، ظرف شستن و کارای دیگه. مگه این کارا چه اشکالی داره؟ بهتون گفتم اینجا داره باهاش مثل هرزه ها رفتار میشه و ما میدونیم که با این آدم ها چطور رفتار میشه. تو چرا ساکت وایستادی؟ مگه نمیبینی دارن حرف زشت میزنن، دارن تهمت ناروا میزنن؟ زندایی جان، گلسوم تاثیرات خیلی بدی بهش وارد شده. کدوم جنی رو دیده؟ کدوم روحی وارد بدنش شده؟ چه سایه‌ای روش افتاده ها؟ بگو ما هم بفهمیم. صداتونو بیاریم پایین لطفاً. هارون خواهشاً برو. من بهشون توضیح میدم که چه ظلمی و چه سایه‌ای روش افتاده. نه نمیخوام چیزی بدونم. زود گلسومو صدا بزنید. زود صداش بزنید. همین الان باید با چشای خودم اونو ببینم بفهمم که چی راسته و چی دروغه. من خیلی خوب میدونم که شما منظور حرفتون چیه. توبه، حیله و فریب یه زن و کی بهتر از ما میتونه بفهمه؟ اینجور زنا دو زانو جلوی ما میشینن، اصلا نمیان حرفی از چیزی که دارن بهش فکر میکنن بزنن. حتی پیامبرام از شر حیله همچین زنایی دوری میکردن. حالا ما یه مرید و یه بنده ناچیز چی کار میتونیم انجام بدیم؟
پیامبرا گفتن که از آدمایی مثل شما باید دوری بشه. بله؟ شما باید خجالت بکشین. باید خجالت بکشید که در مورد اون آدمای پاک دارید حرف میزنید که حتی جلوی یه زن معمولی به احترام وای میسادن، که به زن اون احترام و اون مقامی رو دادن که قبل از اون هیچ کی بهشون نداده بود. شما دارین این حرفا رو به اونا ربط میدی؟ با دیدنتون خیلی خوب فهمیدم که چقدر شخصیت شما روی دخترتون تاثیر گذاشته. تربیت شما اونو انقدر گستاخ و خودخواه برآورده. اگه قبول نکردن حکم غیر شرعی گستاخیه، پس من بهش افتخار میکنم. ولم کنید با شما خیلی زن زرنگیه. زبون اون دختره درست شبیه زبون مادرشه. باید ببینم. چه نیازی بود این سر و صدا رو راه بندازی؟ با یه روش درستم میشد حلش کرد. جناب شیخ، برنامه‌ای که شما دارین این سر و صدا براش خیلی لازمه. شیخ اونا از حدشون گذشته بودن و بهتون توهین میکردن. حالا فهمیدن نباید بی احترامی کنن. اونو از این خونه بندازین بیرون خانم جان، وگرنه زندگیتون رو به هم میریزه. بندازینش بیرون. میتونی بری خادمه. گفتم که برو. الو حاج خانم، الان ما کجا بریم؟ شجاعت ما، نیروی ما، همش به درگاه شما گره خورده بود. ما رو از اونجا بیرون انداختن. شما بگین الان ما کجا بریم؟ همه چیمونو از دست دادیم. آبرو، غیرت، عقیدمونو از دست دادیم. در عوضش دخترمون نتونستیم به دست بیاریم. الان چی کار کنیم؟ اونا بابامو کتک زدن، مامانمو هل دادن، جلوی شما بیابروشون کردن و شما هیچ کاری نکردی؟ ببین گلسوم، تو خیلی خوب میدونی که جناب شیخ چقدر مریدای غیرتی دارن. پس شما چرا بابامو نزدین؟ چرا مامانمو هل ندادین؟ چرا از این کار خودتون رو محروم کردین؟ چطور مقامتون رو بالا نبردین؟ این چه حرفیه که میزنی؟ توبه توبه توبه. من چطور میتونم بزنمشون؟ اونا پدر مادر منم هستن. مزخرف نگو، اونا پدر و مادر شما نیستن. وقتی روز قیامت برسه هارون، شما هم تو صف همون آدمایی هستی که به خاطر عقیده‌شون ایمانشون رو به باد فنا دادن. اونایی که به خاطر شیخای دروغکی رابطه‌های واقعی و خانواده و دوستاشون رو فدا کردن. اونایی که به خاطر شیخای جاهل گردن بچه‌های خودشون رو زدن. شما هم تو صف همونایید. من دلم برات میسوزه هارون، خیلی دلم برات میسوزه، چون گردن شما رو اون جناب شیختون داره قطع میکنه. بفهم آقا، شیخ واقعی اونه که توی درگاهش با مردم با احترام رفتار میشه، اما اینجا به مردم بی احترامی میشه. چرا چشماتون کوره؟ چرا هیچی رو نمیتونین ببینین؟ گلسوم، بذارین بره. سنگو نمیشه به راحتی نرم کرد. اینا آدمای راسخی هستن. تو نمیتونی اینا رو عوض کنی گلسوم. مامان بابام، حاج خانوم، با مامان بابام خیلی بد رفتار شده. منم برای مادر پدرم گریه میکنم. نمیدونم با اونا چه رفتاری میشه. اونایی که آدمی مثل حبیب الله خان رو به این منبر نشوندن. این جایگاه نباید با خانواده ها وصل بشه، چون آدمی مثل حبیب الله خان میاد و این جایگاه رو میگیره و عزت و احترامش رو پایمال میکنه. این منبر برای به فیض رسوندن آدم هاست،
نه اینکه اونا رو غلام و بردشون کنه. یعنی الان چی میشه؟ جناب شیخ که الان بیشتر عصبانی شدن. عجله کن دیگه. چقدر میخوای لفتش بدی؟ بیا. دارین میرین؟ با کاری که شما اونجا کردین فقط مونده همین سقف رو سرمون خراب شه. تو نگران سقف این خونه ای مجید؟ اما نگران اون آبرویی که داره از همون میره نیستی. شما خودتون آبروی خودتون رو بردین زن داداش. تو چرا داری بحث میکنی؟ برو بیرون. مینو زود باش. داداشم همینقدر وسایل میبری، بیا بشین. همه ی اموالو بینمون تقسیم میکنیم. یه ذره آبرو مونده که نجاتش بدیم. بذار همونو با خودمون ببریم. خیلی ممنون. مینو پسر باش بیا. یه عمر هر دومون با هم جنگیدیم، با آدمای بد، با شرایط بد، با بدهکارا، با نزولخورا، با فراریا، با همشون کنار هم جنگیدیم. حالا تو این شرایط تنها این میذاری؟ جنگ عقیده از خان داداش. هر کسی باید تنهایی باهاش بجنگه. بریم مینو. تو چرا اینجوری اومدی؟ پس وسایلت کجاست؟ من نمیام. چی؟ نشنیدی بابام چی گفت؟ این جنگ عقیده است و هر کسی باید تنهایی بجنگه. من تو این جنگ کنار اینا هستم. من تو این شرایط نمیتونم اینا رو تنها بذارم. سلام جناب خلیفه. علیک سلام. علیک سلام. بگو پسرم حالت چطوره؟ خوبی؟ کاملا خوبم. من آمادم. فقط اما چی؟ اون دوستی که قرار بود واسم اسلحه بیاره گوشیشو جواب نمیده. تو اصلا نگران اون نباش. من از اینجا همه چیو میام برات ردیف میکنم. تو فقط ارادتو از دست نده باشه؟ محتاج دعای شما. مطمئن باش دعای من همراهته. خیلی خب، من کی حرکت کنم؟ تو یه کاری کن. چند دقیقه دیگه حرکت کن. اون در پشتی عمارت رو یادت میاد؟ اونجا یه نفر منتظرته. اون همه چی رو بهت توضیح میده. فقط باید ارادت خیلی قوی باشه. فهمیدی پسرم؟ فهمیدم جناب خلیفه. خداحافظ. مامان درو باز کنین. درو باز کنین. مامان دارم میگم درو باز کن. درو باز کنین وگرنه درو میشکنم. مامان باز کن. خواهش میکنم مامان. درو باز کنین. باز کنین درو مامان. خودمو میکشم. اگه درو باز نکنی خودمو میکشم. خودت جونتو از دست بدی بهتر از اینه که با تو هم میگم این در لعنتیو باز کن. جون یکی دیگر رو بگیری. باشه، درو باز نکن. ببین من چیکار میکنم. همه چیو میشکنم. این درو باز کن. من باید برم اونجا. باز کن درو. مامان باز کن این درو. اون میمیره. مامان درو باز کن. خواهش میکنم اون میمیره. مامان اون بهم نیاز داره. میگم درو باز کن. خونه آورده بودم گلسوم. با چه آرزوهایی. الان داری چجوری میری؟ منو ببخش گلسوم. حاج خانوم، من به خاطر این آزادی همیشه مدیون شما میمونم. گلسوم، ازت یه خواهشی دارم. من نمیدونم که با رفتنت این دعوا تموم میشه یا نه، اما ازت یه خواهشی دارم.
این موضوع رو به هیچ کس دیگه ای نگی، چون هر وقت اسم شیخ حبیب الله بیاد به پدر من هم لعنت فرستاده میشه. آش خانم آروم باش. من از اینجا هیچی با خودم نمیبرم به جز همون چادرتون که رو سرم انداختین و منو خواهر خودتون دونستین. بهتون قول میدم که هیچ وقت از خودم دورش نمی کنم. خادمه، بله هاش خانم. ببر این منحوسو از اینجا ببر. بیا با من بیا دیگه. زینت کجاست؟ یه ساعته دارم صداش میکنم، چرا نمیاد؟ خانم من همه خونه رو دنبالش گشتم اما هیچ جا نبود. چون اینجا نیست. اون رفته. از اینجا بیرونش کردم. اون بهم خیانت کرده بود. برای شما بهتر همینه که از اینجا برید. ماشین بیرون آماده است. راننده منتظره. من هیچ جایی نمیرم. حبیب الله، من نمیرم. اگه برید برای خودتون خوب میشه. احترامتون حفظ میشه. اون دختر رو فراموش کن، وگرنه همه چیز به هم میریزه. همه چی؟ اگه اون نباشه منم نیستم. وگرنه اینا به چه دردی میخورن؟ خواهش میکنم چشتو باز کن. حبیب الله هزاران، صدها بی پناه بی خونه غمگین آشفته به این منبر امید دارن. حبیب الله، تو حوث خودتو عشق جا نزن و برکت این جایگاهو ازش شما نگیر. میرید یا نه؟ فیض این جایگاهو بین مردم گفتم تقسیم میرید یا نه خانم؟ باشه، برای یه دقیقه همه چی رو فراموش کن. این منبر رو، این ردا رو. حبیب الله، به بچه به دنیا نیومدمون فکر کن. به دنیا بیاد، با چه رویی میخوای بهش نگاه کنی؟ تو میخوای بری یا نه؟ من اینطوری نمیرم. من ردای بابامو با خودم تو میبرم. نمیتونی این لباسو با خودت ببری. این با اون پیوند قدیمیه، کهنه و پوسیدمون گره خورده. سالهاست که من تحملش کردم. حالا چند سالی رو تو تحمل کن. ممکنه تا اون وقت کلثوم از دل من بیرون بره. من نمیذارم این اتفاق بیفته حبیب الله. پس خوبه، خیلی خوبه. تو هم همینجا وایسا، همه چی با چشمای خودت ببین. پاشو بریم. جناب شیخ تو رو صدا میزنه.
مهرنگار. توی کتابت چی نوشته شده؟ چی نوشته توی کتابت وقتی زنی مثل من به اسم عقیده فریب میخوره؟ اون باید چی کار کنه؟ چی کار کنه؟ مادر مجبور و بیپناهی مثل من چطور با اون آدم بجنگه؟ چطور بجنگه با اون آدمی که رو منبر نشسته و دخترم رو تصاحب کرده؟ بگو، به هم بگو، یه چیزی به هم بگو مهرنگار. بگو ببین تو که تحصیل کرده یه راهی پیدا کن. من چطور با اون بجنگم؟ به هم بگو مهرنگار، پیشت التماس میکنم، گلی منو نجات بده. به هم یه راهی بگو، گلی منو نجات بده. خواهش میکنم بهم کمک کن. خواهش میکنم یه راهی بگو. این چیه گلسوم؟ اینو میگی؟ حاضر شدم دیگه برای جناب شیخ. تو دیوونه شدی؟ عقلت سر جاش نیست؟ اصلا حواست هست؟ من خوبم، حواس شما نیست. راستش اون میخواد منو اینجوری ببینه. حالا وایستا، با دیدن من تو این لباس میبینی چقدر خوشحاله و مقام شما چقدر بالاتر میره. اینو بگیر، اما به سمت هارون نه، به سمت حبیب الله شلیک میکنی. هارون؟ نیروی شیطانی داره خیلی قدرتمند میشه. داری میبینی؟ یه حمله جدید دیگه و منم از این میترسم که نکنه به تو آسیبی برسونه. واسه همین من میخوام که هرچه زودتر از این محدوده خارج بشی. ولی ببین پسرم، یه ذکر طولانی یا وظیفه خیلی سختی که نیست، بلکه خیلی هم راحته. تو فقط 3 کلمه رو میگی و بعدش از شر این محدوده شیطانی و کفر به راحتی خلاص میشی. برای اینم خوب میشه مگه نه؟ به چی فکر میکنی؟ فقط بگو که گلسوم من تو رو طلاق میدم. یالا بگو، بدو.
هارون؟ هارون، گلسومو طلاق بده. عقلت سر جاشه؟ من دارم بهت دستور میدم. پیشوای تا شیخ حبیب الله خان. من این کارو نمی کنم جناب شیخ. هارون خارج شو از این محدوده شیطانی خارج شو. بگو طلاقش بده. یالا طلاقش بده. چرا دنیا و آخرتتو داری خراب میکنی؟ حکم شیخ حکم خداست. چرا میخوای عذاب الهی نصیبت بشه؟ طلاقش بده. بگو بلند نمیگی؟ توی گوش من بگو. بگو میشنوم. بگو. نه خیر جناب خلیفه. چی داری میگی؟ بلندتر بگو. تو گلسومو طلاق میدی؟ من یالا گفتم بگو. نه خیر جناب خلیفه. طلاقش بده. طلاق بده. بگو که گلسوم. من طلاقت میدم. من تو را میکشم، تو آتیش جهنم میسوزی. بگو. شیخ میخواد چیزی بگه. ولش کن لطفاً، ولش کنین. من چرا باید گلسومو طلاق بدم ها؟ چون من میخوام باش عهد کنم. من اینو دوست دارم. عاشقشم. میخوام که این همسرم بشه. تو اینو پیش قدمای من بذار، من همه چیو پیش قدمای تا میذارم. همه چیو بهت میبخشم. تو رو صاحب زیارتگاه میکنم. صاحب زیارتگاه. همه مریدا قدمای تو رو میبوسن، بعدش پیش من میان. گلسومو به من بده. نه خیر، منو بذاری در جایگاه خودم باشم جناب شیخ. از اینجا برو. من برای همیشه تو رو از این برکت محروم میکنم. من تنهایی جایی نمیرم جناب خیر، نمیتونی ببریش. میبرمش. ولی تو به چی داری نگاه میکنی؟ اینو از اینجا بیرونش کن. من با خودم میبرمش. گلسوم شیخ اومد. به این اعتماد کنی. اومد اونی که قراره فرشته نجاتتون بشه. یالا پسر این مشکل رو حل کن. یالا عشقتو با خودت ببر. داری چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ اومدم مشکلمو حل کنم جناب خلیفه. خب مشکل اصلی این پسره. مشکل اصلی اینه جلوی من وایساده. داری خودتو به کشتن میدی آدم احمق. همه ی نسلت باید تاوانشو بدن. اونی باید از این بترسه جناب خلیفه که بخواد زنده بمونه. من اومدم اینجا که خودکشی کنم. کی اینو بهت یاد داده؟ ببین اگه بیرون یه مریدی بفهمه که تو به سمت جناب شیخ اسلحه گرفتی، مادرتم زنده نمیذارن. من همه چی رو میدونم. من، مامانم و خونمون همش مال گلیه. امروز اومدم که گلسومو نجات بدم از اون آتیشی که داره توش میسوزه. باشه تو گلسومو میخوای پس با خودت ببرش. چرا میخوای الکی یه گلوله رو حروم کنی؟ من این آدمو تیکه تیکه میکنم و میکشم. تو گلسومو میخوای؟ نه اینو ببر، با خودت ببرش. بیا. گلسوم از اینجا هیچ جایی نمیره. هرچی میخوای ببری با خودت ببر. برای آخرین بار بهتون میگم گلسوم با من میره. شیخ این دختر نحسه. مقام، درجه، آبرو، همه چیتونو ازتون میگیره. جونتونو میگیره. همه چیو نابود میکنه. شیخ بذارین بره. گلسوم از اینجا هیچ جایی
من کار خوبی کردم نه؟ بابا جون. موضوع عقیده اون هزاران آدمی مظلوم بود که غم، درد، پریشانی همه چیشونو اینجا می آوردن. من نمیخواستم آدمی که روی این منبر نشسته خودشو به جای خدمتگزار پادشاه تصور کنه. موضوع اگه فقط ازدواجه من بود پدر جان، پس من به جای اون جون خودم رو میگرفتم. من کار خوبی کردم نه بابا؟ من کار خوبی کردم نه؟ یعنی تو با عقل و هوش کامل اعتراف میکنی که تو سید حبیب الله خان رو به قتل رسوندی، درسته؟ بله جناب سروان. چرا؟ عقیده یه قسمتی از ایمان یه مرید هستش و هر مریدی از جناب از حکم جناب شیخش نمیتونه سرپیچی کنه. این حکم ایشون بود، من نمیتونستم مخالفت کنم. گلی دختر، من وقتی بهش فکر میکنم تعجب میکنم. تو چطوری جلوی اون آدم وایستادی که جلوی ابهت و شخصیت اون زنای دیگه کم می آوردن؟ من خیلی مریدای زن رو دیدم که حسرت نیم نگاهشو میخوردن. کدوم نیروی مانع تو شد گلی؟ مردم اونو از خیلی دور دیده بودن، اما من از خیلی نزدیک دیدمش. میدونی مینو، این آدمایی که مثل شیخ حبیب الله خان هستن خیلی کوچیک و ضعیف و حقیرن. قدرت اونا اما مورداشونه که از طریق ارث بهشون میرسه. تو ازش نمی ترسیدی؟ چرا؟ خیلی می ترسیدم مینو. اما پشت سر اون بزرگای پنهان می شدم که در اصل این منبر از اونا بود. بعضی وقتا دست رومی رو می گرفتم، بعضی وقتا دامن جامی رو، بعضی وقتا هم فرار می کردم پشت سر مولانا قایم می شدم. خیلی قدرت‌های بزرگی کنارم بودن که نمی ترسیدم. پس اینجوری بگو که کتابای معنوی خاله مهرنگار نجاتت داده و پسرش که هیچ هنری نداشت نه؟ خیلی عوضی هستی گلی. من فکر میکردم تو برای من میجنگی. آخه تو قیافت رو دیدی؟ من واسه عشق تو بجنگم دیوونه. ببین منو، این عشق من بود که اینقدر تو رو مشهورت کرد، فهمیدی؟ وگرنه کسی بهت نگاه هم نمیکرد.
آرومتر حرف بزن. اگه کسی بشنوه چی؟ حالا تو قبول کنی یا نه؟ قسم میخورم این عشق محمودی که بهت نیرو داده. اصلا ببینم تو این وقت شب پا شدی اومدی اینجا که اینو به هم بگی؟ برو بخواب. بدون تو خوابم نمیبره. خب چی کار کنم؟ با من بیا. تو مگه دیوونه شدی؟ من امشب اومدم خونه بابا. من این چیزا حالیم نیست. تو باید با هم بیای. داداش بلال این دیگه چه کاریه؟ همین یه امشب خونمون اومده ها. ای بابا دیروز پیشت اومده بود، امروز بازم اومده. آره فردا بازم میاد، باید عادت کنی. گلی من این چیزا حالیم نیست. یا با هم میای یا من میام پایینا. بلال این کارو نکن. اگه مامانم ببینه یه سر مراعاتتو نمیکنه. مگه کیه؟ میگه نصف شبی با شوهرش فرار کرد. مگه نه؟ بجام با من بیا. آخه از اینجا باهات بیام؟ آره اینطوری قبول نمیکنه، خیلی سیریشه تو. بده دیگه دست تو. بیا دختر زود باش. नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.